به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. به شما نازنینان توصیه می‌کنیم حتما قبل از اینکه ویدئوی آموزشی رو ملاحظه بکنید، ویدئوی جلسه قبلی ما رو در خصوص تست MBTI در خصوص مسائل روانشناسی ملاحظه بفرمایید. بعد این ویدئوی زیبا در خصوص شخصیت شناسی با نظریه فروید رو ملاحظه بفرمایید. با پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روز هستیم. می‌خوایم نکات بسیار بسیار مهمی رو خدمت شما نازنینان عرض بکنیم. بچه‌ها یه نکته خیلی جالب دوست دارم بهتون بگم. یکی از آگاهی هایی که انسان در طول زندگیش بهش میرسه که خیلی ارزشمنده و خیلی جالبه که از نظر من هر کسی بهش نمیرسه، این آگاهی هستش که شما انقدر آگاه بشوید که بفهمید خودتون فارغ از ذهنتون هستید. ببین شما وقتی فکر میکنی ذهنت یه چیزی رو داره بهت میگه خوبه، یه چیزی رو بهت میگه بده، علاقه به یه چیزی داری، علاقه به یه چیزی نداری. این آگاهی نسبت به این موضوع که شما فارغ از ذهنتون هستید یه آگاهی ارزشمند. حالا یعنی چی؟ من صبح زود بیدار میشدم، ورزش میکردم، لذت هم میبردم. بعد میرفتم سر کار، 5:30 صبح 6 صبح میرفتم سر کار تا 12 شب 11 شب کار حسابداری انجام میدادم. سند میزدم، صورت مالی تعیین کردن، حسابرسی، بازرسی، بیمه، اینا تمرین‌های میرفتیم، حقوق بگیریم، حقوق پرداخت بکنیم، بیمه، مالیات، کارهای مالی اداری، کیف میکردیم. هر روز صبح کچلوار بپوشیم بریم بیایم شیک بشیم، صبح زود بریم 12 شب 11 شب بیایم. این لایف استایل من دوست داشتم. داد بزنم، بیداد کنم، منظم باشم، مقررات رعایت کنم، پرسنل سختگیری بکنم. آقا 8 صبح باید بیای، 8 ربع شده باید جریمه بشی، فلان بشی، زود چرا رفتی، دیر چرا اومدی. قانون مداری، آیین‌نامه نوشتن، دقیقاً کاری که پدرم انجام میداد. از بچگی بزرگ شده بودم تو شرکت‌ها، چون من خیلی شیطون بودم، بیش فعال بودم دیگه، هنوزم مثل گرسم. منم به مادرم میفرستاد میگه برو به همراه پدر شرکت که این فقط یه مدتی چند ساعتی استراحت بکنه. من تو شرکت بزرگ شده بودم، فکر میکردم زندگی کردن یعنی این که همینجور صبح زود پاشی بری تا 12 شب کار بکنی، هی به حسابرس درگیر بشی، با پرسنل درگیر بشی، با آیین‌نامه‌ها درگیر بشی، با مدیر عامل صورت جلسه بنویسی، نامه بنویسی، این کارا. عاشق این کارا بودم. هی چک بنویسم، هی چک پاره کنم، هی رسیدگی بکنم، پیگیری، اصلا عاشق کارهای مالی بودم. یه روز متوجه شدم بابا من با اینکه این کارا رو دوست دارم ولی انگار اینا رو من انتخاب نکردم. انگار که من نمیدونم که دوست ندارم. انگار که این ریشه دوست داشتن من اصلا غلطه. انگار که اصلا این من نیستم، این پدر منه. و اصلا پدر منم خودش نیست، اونم پدرشه. پس من زندگی جدم رو دارم میکنم، نه زندگی حتی پدرم. پدر بزرگم میکنم. پدر بزرگم هم زندگی خودش مطمئنم نبوده، اونم زندگی پدرش بوده. یعنی اصلا زندگی من زندگی هستش که برای جد در جدم بوده، فقط من دارم به یه شکل دیگری انجامش میدم. انگار که گویی که این زندگی من نیست. یعنی انسان‌ها صبح تا شب زندگی میکنن، کار میکنن، به یه سری چیزا علاقه دارن، از یه سری چیزا متنفرن، از یه سری چیزا بدشون میاد، از یه سری چیزا خوششون میاد. اینا عمدتاً ریشه در دوران کودکی، نحوه تربیت و افرادی که در تربیت شما نقش داشتن، محیط، کوچه، محل، فرهنگ، اینا بوده. اصلا اینا انتخاب شما نبوده که. اینا انگار که شما یه لوح سفیدی داشتی، این لوح سفید رو شروع کردن برات پر کردن. کی برات پر کرده؟ همون محیطی که توش بزرگ شدی و کسایی که توی بزرگ شدنش نقش داشتن. دنیا تو اون شکلی تعریف کردن، اون این چیز خوبه، این چیز بده، از این لذت ببر، از این لذت نبر، و اینجوری میشه. این میشه قسمت والد شخصیت شما از نظر فروید. این تیپ شناسی شخصیتی میگه هر نفر 3 بعد شخصیتی داره. 1 کودک، 2 بالغ، 3 والده. میگه این الان والد شماست که مثل یه لوح سفید به دنیا میاد، اینا شروع میکنن پر کردن که آقا مثلا صبح زود باید ورزشی بکنی. یکی دیگه میبینی یه جور بزرگ شده که 12 شب دوست داره تازه بره ورزش بکنه.
من خودم 12 تا 2 شب میرفتم تنیس بازی میکردم، توی دانشگاه شهید بهشتی کیف میکردم، ولی یه جوری بود انگار که مثلا دوستش نداشتم، چون اصلا با فرهنگ ما نمیخوند. مثلا ما فرهنگ خانوادگیمون بود 10 شب باید بخوابی 4 صبح پاشی، اصلا 12 تا 2 بری مثلا تنیس بازی کنی بیرون، اصلا نمیخوند مثلا. ولی من دوست داشتم، یه مدت دوست داشتم این قانون شکنی رو برای خودم بکنم. خلاصه این میشه والد شما. کودک درون شما آن چیزی است که واقعا ذوق مرگ میشید، واقعا عشق میکنید. کودک درون خیلی شوق و ذوق شما رو بدون دیگه فکر کردن به اون چیز برمیانگیزه. مثلا میگه آقا من رنگ بنفش رو واقعا عاشقشم، این چه قسمت کودک شخصیتش. من میگم آقا مثلا من صحبت کردم با مردم واقعا دوست دارم، این میشه قسمت کودکی، ذوق دارم نسبت به شور و شوق دارم. یعنی کودک دیگه باید و نباید نداره دیگه، اونم از تربیت و از فرهنگ و از افرادی که شما رو بزرگ کردن اومده، ولی توش باید و نباید نیست، بر حسب عقلی انتخاب نمیشه، شوق و ذوقه. مثلا حامد میگه من صبح دوست دارم یه صبحونه چرب و چیلی بخورم، از ذوق میکنم اینو. این میشه کودکش. یه موقع هست میگه آقا صبح به صبح من عدسی بخورم، این میشه والدش. حالا یکی از کارهایی که یک انسان میتونه انجام بده به مرحله بلوغ رسیدن. یعنی چه به مرحله بلوغ رسیدن؟ یعنی اینکه من که صبح زود پا میشم میرم ورزش، به این بلوغ فکری برسم که اینو خودم انتخاب بکنم و واقعا این کار رو لذت ببرم و دوستش داشته باشم، به خاطر انتخاب آگاهانه، نه به خاطر اینکه مثلا انگار من یه کامپیوترم که من این شکلی برنامه نویسی کردم. خودم واقعا انتخاب بکنم. توی برهه‌ای از زندگی اگر شما بتونید تمام کارهایی که انجام میدید رو بنویسید، تمام چیزهایی که خوشتون میاد رو بنویسید، تمام چیزهایی که بدتون میادم بنویسید و ریشه یابی کنید این از کجا اومده و بعد بیایید این رو آگاهانه انتخاب بکنید که آقا من دوست دارم این کار انجام بدم یا نه، دوست ندارم اینو انجام بدم، تغییرش بدم. شما رسما به مرحله بلوغ فکری رسیدید. وقتی میگم مثلا میخوای طرف ازدواج بکنه، میگم اول به بلوغ برسه، بلوغ فکری این طرف واقعا باید بالغ بشه، یعنی آگاهانه خودش انتخاب کرده باشه، وگرنه چه اتفاقی میفته؟ گویی که اصلا زندگی خودش زندگی دیگران رو داره زندگی میکنه و شما اینو متوجه نمیشی. یعنی شما فکر میکنی زندگی خودته، در صورتی که زندگی شما نیست، زندگیه که برای شما تعریف کردن، چون شما به مرحله بلوغ نرسید. حالا به مرحله بلوغ رسیدن ربطی به اون کار نداره. یعنی من صبح میرفتم ورزش میکردم، الانم صبح میرم ورزش میکنم، اون موقع به خاطر والد شخصیتم بوده، الان به خاطر بلوغ شخصیتیم. بنده صبح میرفتم سر کار تا 12 شب، اون موقع به خاطر والد شخصیتیم بوده، الان میام تا 5 بعد از ظهر، 5 بعد از ظهر میرم خونه، دوباره تا 12 شب من درگیرم دیگه. این دفعه دیگه بلوغ شخصیتیمه، اینو دیگه من خودم انتخابش کردم. چی بود والد ما؟ بایستی کچوا بپوشی، کفش مردونه بپوشی، این ساعت بری این ساعت بری اینجا. من دوست داشتم آقا اصلا هر روز هر لباسی که دوست دارم واقعا بپوشم، آزاد باشم. نه دوست داشتم آقا جان من برای خودم کار بکنم. چرا انقدر گزارش مالی برای دیگران بنویسم؟ من دوست دارم برای خودم گزارش مالی بنویسم. آقا من دوست دارم سرمایه گذار باشم، اصلا من دوست ندارم معاون مالی اداری بشم. برای من تعریف شده بود داشتن مدرک و جایگاه اجتماعی ارزش بالایی داره. بنده تو سن 24 سالگیم استاد دانشگاه بودم، دانشجو دکترای حسابداری بودم، معاون مالی اداری هم بودم. دیگه چه جایگاهی می‌خواستی از این بالاتر؟ 24 ساله. ولی بچه دوست نداشتم اصلا، با اینکه فکر می‌کردم دوست دارم یعنی فکر می‌کردم عاشق اینم استاد دانشگاه باشم، عاشق اینم معاون مالی اداری باشم، مدیر مالی باشم، عاشق اینم که، ولی اصلا این لقبا و این اسما اینا اصلا به من نمی اومد. اینا انتخاب آگاهانه من نبود. اصلا من نه دنبال لقبم، نه دنبال پستم، نه اصلا برام مهمه که کی بهم چی میگه. آقا اسم شما بردیاست، بردیا خیلی هم اسم قشنگی به معنای بلند قامت، خدا رو شکر قدمونم بد نمیشه. تموم شد. اصلا لقب چه اهمیتی داره؟ مدرک چه اهمیتی داره؟ مثلا
ابتدای دوران کاری ما در مجموعه آموزشی شیراز یک کاری که ما کرده بودیم 18 تا رزومه زده بودیم به دیوار. الان همه اون رزومه و مدارک من همه تو قاب، همه تو اتاقم. اون روز رفتم بیارم هر چی گشتم پیدا نکردم، مادرم گفت بابا تو دیواره. اصلا ببین یعنی خود من تو اتاق خود من اصلا نگاه نمی‌کنم رو دیوار روی تابلوها چی نوشته، چون اصلا برام مهم نیستش که هی خود واقعی من اینم. ولی آن چیزی که والد شخصیت من بوده، نه مدرک مهمه، منصب مهمه، پست مهمه، فلان مهمه، بهمان مهمه. نه الان من خودم واقعا اینا رو دوست ندارم. من دوست دارم ساده زیست باشم، دوست دارم خاکی باشم. حالا شما باید بشینی خودت با خودت 2 تا 4 تا بکنی. بابا من اصلا مثلا دوست دارم این کارو بکنم، اصلا اینو من خودم انتخاب کردم یا اینو به ما گفتن. مثلا من دوست دارم مهربونی افراطی بکنم، هی دوست دارم به همه کمک بکنم. این اصلا انتخاب خود منه یا به خاطر تربیت منه؟ من دقیقاً شبیه مادرم شدم. اگر من دارم سختگیری میکنم این انتخاب خود منه یا این به خاطر پدر من این شکلی شدم؟ اگر من دارم استرس میکشم و میترسم این انتخاب خود منه واقعا، یعنی من میخواستم این شکلی زندگی بکنم یا نه این به خاطر این نگاه و این زندگی که من تا به امروز کردم. لحظه ای که شما به مرحله بلوغ فکری برسید و تصمیم بگیرید یک عمل و یک فکر رو آگاهانه انتخاب بکنید، واقعا یکی از لذت بخشترین کارهای زندگی رو و بزرگترین خدمت‌های زندگی رو به خودتون کردید. آقا من خوشم نمیاد مثلا با دیگران خیلی در ارتباط باشم، فاصله دور رو حفظ میکنم. جلسه قبلی بحثمون چی بود؟ درونگرا باشم. خب بابا این درونگرا بودم واقعا انتخاب منه یا به خاطر تربیت من درونگرا شدم؟ من واقعا دوست دارم با همه صحبت کنم، بگم، بخندم، شغل، ولی این درون من انگار اینو نمیذاره و انگار که اینو من دوست دارم ولی اینو من دوست ندارم. این خیلی سخت بیان اینا. یعنی شما باید بتونی از خودت بیای بیرون نگاه کنی خودتو، ببینی آقا واقعا مثلا بردیا چیه، اون چیزی که واقعیتشه چیه. مثلا آقا به ما میگفتن آقا شما همیشه باید ساعت گرون بندازی، موبایل گرون بندازی، لوکس بگردی، کوچه‌وار. بعد من هر چقدر مثلا خودم مطالعه کردم، یاد گرفتم، تجربه کردم، دیدم مثلا انسان نباید دنبال اینجور چیزا باشه که این چیزا که ارزش به آدم نمیده. که آخه مثلا ساعت مگه ارزش به ما میده؟ یا گردنمون رو مثلا 3 کیلو طلا بندازیم مثلا آرتروز بگیریم که ما ارزشمند شدیم؟ الان این چه کار خلبازیه؟ اصلا اینا با عقل و منطق من جور در نمیاد. و به شما بگم یکی از علتایی که بنده تونستم تو سن 28 سالگی بازنشست بشم چون در وجود خودم انقلاب کردم. یعنی علی‌رغم آنچه که والدها در وجود من نهادینه کرده بودن، والدها نه فقط والد خودم ها، شما وقتی وارد یه جامعه میشی یه فرهنگ میگن آقا شما باید برید بهترین کار درس بخونید، برید دانشگاه، برید یه جای استخدام شی، بیمه رد بشه، 35 سال 30 سال بود، 35 سال احتمال میشه 45 سال 50 سال ما تا آخر اونجا هستیم، بازنشسته نمیشیم. این میشه والدهای این جامعه. حالا این فقط مربوط به این جامعه نیست، این والد کره زمینه. پس خیلی باید شما به مرحله بلوغ برسی که این مسیری که این والدا بهت میگن نری و یه مسیر دیگر طی بکنی. الان ممکنه شما برید توی محیطی بگن آقا الان بهترین شرکت یه همچین شرکتیه که مثلا زی مجموعه وزارت نفت باشه، فلان باشه، بهمان باشه، ما باشه. شما باید خیلی آگاه باشی که خودت انتخاب بکنی واقعا کجا میخوای کار بکنی. الان ممکنه به شما میگن آقا این دختر خانم یا این آقا پسر به درد شما نمیخوره. شما واقعا به مرحله بلوغ باید رسیده باشی، خودت هم اینو متوجه بشی. الان ممکنه به شما بگن که آقا جان الان بهترین کار نستش که یه ماشین ایرانی داشته باشی. ببین من خودم تو انتخاب ماشین به مرحله بلوغ رسیدم و یه انقلابی رو انجام دادم. رفتم یه ماشینی که تعدادش کمه و خاصه رو اصلا انتخاب کردم. اصلا آگاهانه این کارو کردم، با اینکه می‌دونستم هزینه نگهداریش بالاست، با اینکه می‌دونستم بعداً قیمتش افت پیدا می‌کنه نسبت مابقی، اصلا آگاهانه فهم می‌خواستم که آقا من اینو می‌خوام. این انتخاب منه، اون چیزی که من دوستش دارم اینه. برای همین اینقدر الان پرستو رو من دوستش دارم. پرستو خودش یکی از نمادهای بلوغ شخصیتی من واقعا دوست داشتم این ماشینو. اصلا خارج از چارچوب فکری که جامعه چه والدی تعریف کرده. این کودک من و این بلوغ کودک منه.
واقعا خودم دوستش داشتم. الان من اینجا رو واقعا دوستش دارم. یعنی اینجوری نیست مثلا شما بگی که خب مثلا شما مثلا توی یه محیط بزرگ شدی که کلا اهل کسب و کار درست کردن، نمیدونم مجموعه آموزشی داشتن، هم چیزی ما نشیم. من واقعا اینجا رو دوستش دارم، معلمی رو دوستش دارم. میدونی آگاهانه اینو انتخابش کردم. من مدیر مالی شدم، معاون مالی اداری شدم، هیئت مدیره شدم، عضو موظف، غیر موظف، علل بدل، بازرس فلان، هیچ کدوم آگاهانه انتخاب نکردم، با اینکه اون کارا رو کردم. عضو کمیته ها بودم، انواع اقسام جلسات رفتم. اصلا جلسه رفتن انگار تیر میزدن به من. اینقدر بدم میومد تو این جلسات بیهوده و بی‌حاصل برم بشم چرت و پرت گفتن. اصلا دوست نداشتم، در صورتی که هی برای من تعریف شده بود که کسی که میخواد مثلا استاد دانشگاه بشه حالا باید بیاد در روابطش اظهار کنه، بره تو 4 تا شرکت 4 تا کمیته عضو بشه. اصلا چه کار مسخره ایه؟ ببین پس من خیلی اومدم قانون شکنی کردم. چرا؟ چون دوست داشتم به بلوغ برسم. حالا این شما هستید که دوست دارید به بلوغ برسید یا نرسید. دیگه این شما هستید که از این لحظه که این ویدیو رو دیدید و این بحث رو شنیدید تصمیم میگیرید که تغییر میکنید یا نه. حالا هر شخصی والد، کودک، بالغ داره. الان هم سعید اینو داره هم من دارم، خدا شکر من کم ندارم. خب الان من یه کاری انجام میدم به خاطر چی؟ به خاطر اینکه عشق میکنم باش. عشق میکنم باش. مثلا فرض کنید که شروع میکنم به نقاشی کشیدن. والد سعید میاد چیکار میکنه؟ والد سعید، والد شخصیت سعید میاد یهو میگه دکتر جان این چه کاری تو داری میکنی رو این دفتر؟ ببین الان پس رابطه من و سعید چه شکلی شکل گرفته؟ والد شخصیت سعید داره به کودک من حمله میکنه و این کار بسیار زشته. ببین اگه سعید به مرحله بلوغ برسه نباید این کارو بکنه. یعنی هر زمان هر کسی با والد شخصیتش به کودک شخصیت یه فردی حمله میکنه داره آسیب میزنه. یه موقع هستش که والد با والد میفته که میگن اختلاف فرهنگی تو ازدواج خیلی خطرناک. هی میخواد بگه آقا رسم ما اینه، اون میگه رسم ما اینه. ببین دو تا والد خوردن به هم دیگه اصلا افتضاح و افتضاح شد. قشنگترین حالتی که شما معمولا تو هر مدل رابطه صمیمی تجربه میکنید کودک با کودک. اون جوجو میشه برای شما، شما هم خرس کوچولو میشی براش. دو تا کودک خرس گنده میشی. اون رابطه کودک با کودک و شما با هر کی صمیمی باشی، اینجا چه دقت کنید شما با هر کسی صمیمی باشی کودک با کودک کیف میکنه. علت اصلی طلاق اینه که افراد رابطه کودک با کودک با هم راه میندازن و فکر میکنه مثلا چون با این صمیمیه با این میتونه کودکش آزاد بکنه، فکر میکنه این الان براش خوبه، این ازدواج میکنه، طرف یه بلوغ ناپخته داره، یعنی اصلا به مرحله بلوغ نرسیده، پشت این کودکه یه والد وحشتناک باید نباید داره، میره تو زندگی بیچاره میشه. شما با همه افراد، مثلا با همه افراد در سطح کودک با کودک میتونی ارتباط بگیری، یادت نره و این ملاک ازدواجت نباشه. والد شخصیت و بلوغ شخصیتش رو بررسی کن. یعنی مثلا الان من با علیرضا آشنا شدم، علیرضا میگه آقا باید رو بگیری. آقا یعنی چی شما این کار میکنید؟ من باید الان اینو شناسایی بکنم این رو گرفتن که علیرضا من فشار آورده این بلوغشه یا والدش. هر چقدر قسمت‌های شخصیتی علیرضا نشانه بلوغ خودش باشه اون فرد به مرحله رسیده که بتونه ازدواج بکنه. حالا در همه زمینه‌ها همینه. انا علیرضا میاد به من میگه آقا من میخوام سرمایه‌گذاری بکنم، چی خوبه؟ میگم طلا خوبه. چرا؟ چون علیرضا و همه افراد در مرحله اول سرمایه‌گذاری دنبال چی از ضرر نکنن دیگه. چون والد بهش چی گفته؟ گفته ضرر نکن، چون اگه این ضرر بکنه میترسه، ناراحت میشه قصه میخوره. در صورتی که کسی که به بلوغ برسه میدونه دنیای سرمایه‌گذاری سود و زیان دو تا جیب برات گذاشتن. قشنگ تو جفتش باید دست بکنی، نمیشه بگی من فقط سود دارم ضرر ندارم. پس من میگم هم طلا بخر، صبوری کن، 6 ماه سال تلاش کن، بذار به مرحله‌ای برسی که بتوانی خودت تصمیم بگیری. دارم چی رو بهش میگم؟ بلوغ رو بهش میگم. پس شما با آموزش دیدن، با کتاب خوندن میتونید به مرحله بلوغ برسید.
آموزش اینقدر نقش بزرگ و اساسی داره. معلم‌ها، راهنماها، مربی‌ها، اینا همه نقش رسوندن شما به مرحله بلوغ شخصیتیتون رو میتونن ایفا بکنن. پس ما میریم الان استخر لذت میبریم. یکی میگه که به خاطر اینه که من پدر بزرگم شنا، منو میبره با هم شنا میکردیم. یکی میگه من آگاهانه انتخاب کردم شنا بکنم. پس نوع رفتار هیچ ربطی به این نداره که والده یا کودک یا بلوغه. انتخاب شما و نیت شما پیرامون انجام اون کاره که تعیین میکنه اون چیه. بالعکسش هم صادقه. میریم استخر، فرشاد میگه من خوشم نمیاد از شنا کردن. آیا فرشاد والدشه یا بالغشه؟ الان اگه به من بگی باشگاه بدنسازی، میگم آقا من خوشم نمیاد. من سر والدش نیست، سر بلوغشه. من این به بلوغ شخصیتیم رسیده. ولی یه موقع از توی خاندان ما اصلا هر کسی که از این هیکل‌های خیلی گنده و ورزیده داره اصلا مثلا بعدشون میاد. این والد شخصیتی منه که من شما رو دارم نفی میکنم. ولی من علت این که میگم باشگاه خوب نیست بلوغ شخصیتیه. مثلا توی خاندان ما شما اگه مثلا یه موسیقی بخوای یاد بگیری خیلی مورد تمسخر واقع میشی. اصلا والد خاندان خسروانی با موسیقی کلا مخالف. میگم مثلا این کار مطرباست. یعنی چه اصلا موسیقی؟ ولی من توی برهه بچه‌ها با والد شخصیتیم روبرو شدم و به مرحله بلوغ رسیدم، رفتم گیتار یاد گرفتم. 4-5 تا آهنگم عالی میزدم. 3 تا سیاوش قمیشی بود. هنوزم فکر کنم خوب میزنم. ببین با این والده من جنگیدم. حالا رفتم تو دلش دیدم آقا واقعا اصلا این به من نمیاد. من این کاره نیستم. با تنپک راحت ترم. به بلوغ میرسی. پس شما تو بچگیت پیانو زدی، الان هم پیانیست هستی، ولی ممکنه به بلوغ نرسیده باشی چون اینو برای تعریف کردن. شما ممکنه دوست داشته باشی ویولون بری بزنی. پس بچه‌ها به بلوغ برسید و حواستون تو روابط باشه که کودک با کودکه، والد با کودکه و بالغ با بالغه. اگه بالغ با بالغ باشه رابطه درستیه. یعنی من شما اجازه خروج ندادید. من مثلا رابطه صمیمی با محمد دارم. چرا؟ چون هم کودک با کودکمون یکیه، هم بلوغ شخصیتمون یکیه، هم والدامون رو روشون تسلط داریم، بی خود به هم دیگه گیر نمیدیم. این یه مدل رابطه است. من مثلا با سعید یه رابطه خوب دارم، کودک با کودکمون ردیفه، ولی والد سعید برای بلوغ من قابل پذیرشه و سعید به بلوغ نرسیده. این یه مدل رابطه است. حالا یه مدل دیگهش، سعید والدش رو تسلط داره، کودکش هم تسلط داره، کلا با من یه رابطه بلوغ به بلوغ داره. این هم یه مدل رابطه است. والدمون هم با هم نمیخواد اصلا روبرو بشه. شاید مثلا چیزایی که سعید میگه بده یا خوبه با چیزایی که من میگم بده یا خوبه متفاوته، ولی بلوغ به بلوغمون ما با هم رابطه خوبی داریم. پس اینم یه مدل رابطه است. بنابراین خیلی باید توجه بکنید که افراد واقعا والدشونه یا بالغشونه و خود شما واقعا زندگی که دارید میکنید، چیزایی که دوست دارید، چیزایی که بدتون میاد، چیزایی که میخواید، واقعا خودتون خواستید یا نه؟ و بهتون بگم متوجه نمیشید. الان مثلا میگم من از این لباس تو خوشم میاد یا بدم میاد، واقعا نمیدونید الان خودتون انتخاب کردید یا نه. الان من خودم واقعا اینو دوستش دارم، با اینکه مثلا یه والد من میگه آقا یعنی چیه اینقدر مثلا آسیب زده از این بیرون یعنی چی، ولی من خودم اینو دوستش دارم. این چی میخوام بگم؟ خیلی سخته شما این رو متوجه شی دوست داشتن واقعا برای خودته یا برای تربیتت. حالا قدیم الایام میگفتن آقا مثلا طرف خانه دیگه، خان وقتی بچه دار میشد ماشاءالله یکی دوتا نبود که خب اینو کی بزرگ میکرد این بچه ها رو؟ آفرین، دایه بزرگ میکرد. یا به اصطلاح میگفتن رعیت بزرگ میکرد. نسل بعدی دیگه خانزاده نبودن، تمام ثروت رو از بین برده بود. متوجهی؟ برای همین میگن طرف وقتی که میخواد به ارث و میراث رو منتقل کنه، دانشش هم باید منتقل کنه، تربیتش هم خودش باید انجام بده. اینکه شما تربیت فرزندت رو بسپاری به یکی دیگه بزرگترین اشتباه زندگیه، چون اون فرد بیشتر این تاثیر رو میذاره رو. حالا شما حرفی دارید، چیزی دارید، به من بگید ببینم شما چقدر به مرحله بلوغ رسید یا نه. حالا من وقتی که اینو متوجه میشم خیلی دلم میسوزه.
ببین الان مثلا حامد میگه آقا من بدترین کاری که باید انجام بدم همین حسابداری. حامد جز افرادی که من داشتم هفته پیش خودم فکر می‌کردم حالا گذاشتم براش حسابی صحبت کنم. واقعا باهوش، واقعا با استعداده، واقعا توانایی بالایی داره، اما زیر توانایی‌های ذاتی خودش داره زندگی می‌کنه. چرا؟ یهو می‌بینی این والد شخصیتیشه. کما اینکه خود بنده هم همین کارو می‌کردم و ممکنه همین الانم مثلا این کارو من بکنم. پس یه چیزی که خیلی عالیه دوست خوبه. دوست خوب میتونه به شما بگه که چه چیز خوبه چه چیز بده. دوستی که واقعا دوستتون داشته باشه. الان سعید علت اصلی عصبانیتاش اصلا والدش اصلا واقعا به خودش نمیاد اینا و قرار شده اینو بهترش بکنه. فرشاد علت اصلی استرساش به خاطر اون محیط تربیت. اصلا واقعا ببین خودت الان بدت میاد از این استرس. باید به محله آگاهی برسی اینو درستش بکن. امیرحسین باید بگه آقا این نظم و انضباط و منظم و مرتب بودم این واقعا خودت انتخاب کردی یا این نه به خاطر اون تربیته. اگه تربیت حالا به محله خودآگاهی رسیده خودت هم دوست داری عالیه همون رو ادامه میدی. اگه نخواستی من شلختگی رو بهت یاد بدم. همه بچه‌ها همینطور. یعنی باید ببینید که آقا این خودتونید یا این تربیته و این خیلی سخته. ولی اگه بتونید گل طلایی زدید. کتاب تحلیل رفتار متقابل، کتاب وضعیت آخر، ماندن در وضعیت آخر و در انتها تئوری بازی ها. این برای این 4 تا کتاب برای این موضوع بحث ما هستش که بسیار بسیار قشنگه و به شما توصیه میکنم که در حد توصیه هم باقی میمونه. اگر سوالی مسئله‌ای دارید بفرمایید. اگر نه از حضورتون مرخص بشیم تا جلسه بعدی. شب بخیر، خدا نگهدار. بفرما علیرضا جان. دکتر ببخشید من یه سوال داشتم. برای تشخیص بین والد و بالغ اگه یک موضوعی باشه که بخوایم تشخیصش بدیم والد میتونه دلیل منطقی بیاره؟ آره. یعنی اینکه ما از روی دلیل بفهمیم چرا مثلا من از این رنگ خوشم نمیاد دلایلشو میگم. حالا اگه دلایل منطقی باشه بگم خب نه این بالغ خودم انتخابش کردم. اگه دلایل منطقی نباشه بگم والد. یعنی همچین مقیاسی میتونیم بذاریم یا نه؟ نه از اون دلیل نمیتونی متوجه شی. فقط از اون نیت میتونی متوجه شی. حالا چه شکلی؟ مثلا من میگم آقا من از این رنگ آبی روشن خوشم میاد. اگه بداهه گفتی احتمال زیاد آگاهانه نیست. اگه آگاهانه و بلوغت باشه معمولاً با یه مقدار طمأنینه و صبره. الان اینجا یه اتفاقی میفته. اینو من حیف تازه خریدم ولی پرتش میکردم. این الان دلم نمیاد پرتش بکنم این وسط. یهو یه عده‌تونم بیخیالید یه عده‌تونم میخندید. اون رفتار اولیه بدون فکر اون عمدتاً والده. اون کسانی که تو تربیتشون اینجوری بوده که آقا یه چیزو نباید بندازی بهش کنی قدرشو باید بدونی، اون والدش میزنه بیرون. اون کسانی که گفتم فدای سرت بابا جان این اصلا برای همینه فلان، اون دوباره میزنه بیرون. ولی اون کسی که یه مقدار صبر میکنه بعد ریاکشن نشون میده اون میشه بلوغش. پس ریاکشن سریع عمدتاً والده. نیت تعیین میکنه کدومه ولی علت گولت میزنه علیرضا. واقعا علت گولت میزنه. ولی واقعا هی به خودتون توجه کنید اون چیزی که واقعا خودتون میخواید و دیگه دوستش دارید اونو انجامش بدید. اونی که واقعا دلتون بخواد. جا کجا بفهمم که یه نفر به بلوغ رسیده؟ یعنی میخوام با یک شخصی ارتباط بگیرم ولی خب نمیشناسم، نمیدونم که این شخص مثلا به بلوغ رسیده یا نه. این چیزی داره، نشونه‌ای داره که من بخوام اینو توی یک شخص ببینم؟ خیلی سخته سعید. یا اینکه مثلا به مرور زمان میشه آفرین، به مرور میشه فهمید. خیلی سخته که تو متوجه شی این رفتار والد یا بلوغه. واقعا به مرور میتونی متوجه شی. شما نسبت به خودش، نسبت به خانوادهش اینا شناخت حاصل میکنی، اینو میفهمی. برای همین بنده خدا میگه آقا قبل از ازدواج 500 ساعت برید حضوری همدیگه رو ببینید صحبت کنید. چون این شناخت متقابل تو 500 ساعت واقعا به دست میاد. شما الان نسبت به من شناخت داری.
قشنگ میدونی کدوم رفتار من ناشی از پدرمه، کدوم رفتار من ناشی از مادرمه و کدومش واقعا بلوغ خودمه. شما وقتی اینا رو ندونی چه شکلی میخوای تشخیص بدی؟ نمیتونی تشخیص بدی. خیلی سخته، واقعا سخته. و ممکنه من یه سری کارا از گذشته الان انجام بدم و آگاهانه. مثلا من همیشه ماشینم تمیز بوده بچه، این تو والد شخصیتیم بوده. من پدرم یه اخلاقی داره، هر روز صبح میومده شرکت میگفته ماشین تمیز شه. اصلا هر روز صبح. فردا از آقای امینی بپرسید، اصلا هر روز صبح یک کاری که هر روز بعد انجام بشه تمیز شدن ماشینه، هم رو هم توش. اصلا نیاز نداشته، هر روز هر روز هر روز هر روز. چون مدیریت کردنش و زندگی رو دقیقاً این کلانتری یا یه پادگان میبینه. یه سری کارا رو هر روز باید تکراری انجام داد و منم همین کارو میکردم. یعنی من مثلا هر 3 روز یه بار میرفتم کارواش. همیشه تو ماشین من میشستی تمیز بود. اما اون والد شخصیتیم بود. یعنی من میرفتم شمال با رفیقام، مثلا شب بارون اومده بود، صبح زود پا میشدم من با ماشین میشستم. آقا دیوانه ای، خب بگی بخواب، قشنگ مثلا همه لذت ببر. من عذاب داشتم که آقا این ماشین من الان کثیفه، این تا صبح بارون خورده، من پاشم اینو تمیز. الان به مرحله بلوغ رسیدم، الانم دوست دارم ماشینم تمیز باشه، ولی به شرطی که به خودم آسیب نزنم. خب سوال بعدی چیه؟ تاها بگویم. اگر یه کاری رو با بالغمون انجام بدیم احتمالاً لذت بیشتری میبریم از اینکه داریم اون کار رو انجام میدیم. منتها ممکنه که مثلا چیزی که با بالغمون انتخاب میکنیم نتیجه انجام اون کار باشه. برای مثال ما با بالغمون انتخاب کنیم که میخوایم مثلا تناسب اندام داشته باشیم. این تناسب اندام نتیجه رعایت تغذیه و مثلا ورزش کردنه. ممکنه از ورزش کردن لذت نبریم ولی مثلا تناسب اندامو با بالغمون انتخاب کرده باشیم. این چجوری میشه سیستمش؟ یعنی میشه علاقه ها رو ایجاد کرد یا مثلا چجوریه؟ اصلا ببین این دیگه اصل زندگیه که تو اگه بخوای تناسب اندام داشته باشی هم باید ورزش کنی هم باید تغذیه‌ت رو رعایت بکنی. حالا اینکه علاقه نداری یعنی ورزشی که علاقه نداری رو داری میری. حالا اینکه علاقه نداری، چرا علاقه نداری؟ ممکنه والدت راجع به اون یه چیز بد گفته باشه. ببین الان من مثلا میگم راجع به موسیقی من علاقه ندارم چون به من گفتن این کار بده. اصلا که شما میری داخل اون کار میبینی چقدر این کار لذت بخشه. مثلا الان خیلیاتون ممکنه مثلا فکر بکنید که آقا پینگ پونگ خیلی بده. مثلا ممکنه برید تست بکنید ببینید چقدر خوبه. پس شما برید تجربه بکنید. هی نگید از این بدم میاد از این خوشم میاد. برید تجربه بکنید، به مرحله آگاهی برسید، شما واقعا متوجه خودتون چی دوستش دارید یا نه. یه نکته است. نکته بعدی این هستش که شما وقتی آگاهانه چیزا انتخاب میکنید شک نکن تو چیز مسیری میافتی که واقعا دوستش داری. واقعا دوستش داری. چون اگه نباشه شما فقط کارهایی رو ادامه میدید و خوشتون نمیاد که والدتون آگاهانه نیست، بلوغ نیست. هیچ موقع شما تو بلوغ شخصیتی کاری رو انجام نمیدی که خوشت نمیاد. الان من صبح تا شب زندگیم واقعا کاری که خوشم نمیاد انجام نمیدم. چرا؟ چون به بلوغ رسیدم و من بزرگ شدم بچه‌ها. خب در صورتی که شما مثلا صبح بیدار میشی میگی من از مسواک زدن بدم میاد، این والده، این آگاهانه نیست. متوجهی؟ پس نمیشه یه کاری رو انجام بدی که واقعا بدت بیاد و اون کار مجبورشی باز انجام بدی، یعنی به بلوغ نرسید. شما اینقدر میچرخی ورزشی پیدا میکنی که آگاهانه انتخاب کردی و دیگه دوستش داری. پس نمیشه که اون با این نخونه. و تناسب اندام خودش یه مرحله از بلوغه. خیلی از افراد دوست دارن چاق باشن، خیلی هم دوست دارن خیلی لاغر بشن، خیلی هم دوست دارن مانکن باشن. این میتونه هم والد باشه هم آگاهانه باشه. مثلا توی خانواده ما این خیلی مطرح نیست که حالا مثلا شما حالا خیلی هم مثلا تناسب اندام داشته باشی یا نداشته باشی مهم نیست، فقط مهم اینه که سالم باشی. دکتر یه چیزی، این موضوعی که الان گفتم، این که مثلا نتیجه رو بخوایم علاقه داشته باشیم ولی مثلا از مسیرش لذت نبریم، میتونه مربوط باشه به همون بحثی که خب بعضیا دوست دارن زودتر به مقصد برسن، بعضیا از مسیر لذت میبرن که ما باید سعی کنیم از مسیر لذت ببریم. آفرین. و این روحیه رو باید در خودمون ایجاد کنیم. آفرین. برای این موضوع راه حلی دارین که چجوری از مسیر لذت ببریم؟ یه دونه قرص هست تولید هندوستانه، ولی
از دست تو. نه اتفاقا بهت بگم سوال خیلی قشنگی ها و این یه هنره واقعا، خیلی هنر سختی هم هست. حالا جالبه بهت بگم تا اگه این هنر رو نداشته باشی، مثلا شما فکر میکنی اگه من این هنر رو نداشته باشم به هدف میرسم، بعد دوباره هدف بعدی میخوام. شما یه نقطه تو زندگیت میرسی که یه سری هدف‌ها رو رسیدی که اصلا واقعا دیگه هدف بالاتر نمیخوای. مثلا الان میخوای چیکار کنی؟ ببین من به شما میگم بچه‌ها شما چقدر میخواید؟ میگید آقا 100 میلیارد تومان برای ما بسه. خب اصلا 100 میلیارد میرسی، اصلا دیگه 200 میلیارد نمیخوای. الان میخوای چیکار کنی؟ ببین اگه هنر لذت بردن هم مسیر زندگی رو دلت نباشی و دستاوردت فقط دستاوردهای دنیوی باشه، یه نقطه میرسی دیگه بیشتر میگی نمیخوام. آقا من دیگه ماشین بیشتر نمیخوام. من الان مثلا 100 میلیارد تومان رسیدم مثالا، آقا من دیگه 101 میلیارد نمیخوام. من الان 10 تا کت شلوار دارم، من 11 تا کت شلوار نمیخوام. شما تو دنیای مادی به یه جا میرسی که دیگه اصلا بیشتر نمیخوای. آقا الان من موبایل 16 میخوام دارم، من 17 نمیخوام. آقا به چه زبونی باید بگم؟ الان من 17 نمیخوام. اختلافش 52 و 500 بهتون بگم. خب الان میخوای چیکار کنی؟ الان دیگه چجوری میخوای الان داشتن این موبایل لذت؟ پس هنر لذت بردن از مسیر و زندگی کردن زمانی میسر میشود که شما خواسته های ورای مادیات داشته باشی. شما وقتی که خواسته ورای مادیات داشته باشی میتونی از مسیر لذت ببری و واقعا میتونی بعد از اون رسیدن به موفقیت مادی بازم ادامه بدی اصلا. وگرنه شما اصلا دائم فقط هدف و هیچ موقع هیچ لذتی نمیبری. من وقتی با رفیقام صحبت میکنم مثلا میگم همین رضا چرا باید بریم سر کار؟ مرد باید کار کنه آقا، یعنی چی کار نکنیم؟ باید درآمد داشته باشه. والدش میاد بیرون. ولی من اینجا میشینم میگم بچه‌ها ما اینجا باید ادامه بدیم، رسالتمونه، وظیفمونه، دستور پروردگار. این بلوغ شخصیتی. والا دکترای حسابداری که چی سیکل حسابداری هم داشته باشی متوجه میشی که چی ریسک داره، چی ریوارد داره، چی اذیت میشه، چی اذیت نمیشه. پس این بلوغ شخصیتیش میاره اینجا. حالا برای علیرضا رفیق دیگه من کودک شخصیتیش میبرتش سر کار. عاشق اینه که بیاد چیکار کنه؟ بیاد اینا رو اوورهال کنه، دوباره برسونه به مرحله‌ای که تو کارخونه بود. این کودکش داره انگیزه کارشه. اونم لزوما بلوغش نیست. اگه به مرحله بلوغ افراد نرسند، و کودک و والد انگیزه انجام کارا باشه، معمولا اون کار موقتیه و دوام نداره. خیلی خوشحال شدیم از اینکه خدمت شما نازنینان بودیم. خیلی لذت بردیم با پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روز. ان شاءالله یه روز اینا لباس شیک بپوشن، تیپ بزنن، همه پشت سر هم بیایم اینجا همه‌ش رو نشون بدیم که بکنید لذت ببرید. امیدوارم همیشه به مرحله بلوغ برسید. کودک و والد خودتون رو بشناسید، با کودک و والد دیگران هم کاری نداشته باشید. به بلوغ هم خودتون برسید، هم دیگران رو به بلوغ فکری برسونید. و تا زمانی که به بلوغ فکری هر دو نفر نرسیدن، ترجیحتون این باشه که برای ازدواج صبوری بکنید. بازم خودتون میدونید، دوست دارید امتحانش بکنید، آسیبش خدای نکرده ان شاءالله همیشه کم باشه. همیشه بهترین نصیبتون بشه. با آموزش به بلوغ میرسید، با مربی، با راهنما، با دوست خوب به مرحله بلوغ فکری میرسیم. خداوند منان و مهربان یار و یاور همیشگیتون باشه. خوشحال و خندان شاد باشید. عزیزمید، خدا نگهدار.